باد گذشته است. بنابراین باید بیرو از شکل گذشته بی استفاده بکنیم برای مجهول کردن و برای فاعل جدید که به جای امیر نشسته اگر مفرد باشن was، اگر جمع باشن از were استفاده بود. البته جمع مفرد بستگی به فاعل هم داره، آی هم مفرده ولی با was over با was کاربرد داره و you we they رو از were استفاده بکنیم. حالا برای الوبای که it هست از was استفاده کردم و نایکن این شد was و این تبدیل شد به was. حالا قسمت سوم بات رو باید بنویسم که همون بات خواهد بود. اگر قرار باشی که فاعل واقعی ما رو در جمله مجهول به کار ببریم، در انتها بعد از by امیر، اگر ضمیر مفعول امیر رو بیاریم by him خواهد. بنابراین یاد گرفتیم در یک جمله مجهول ما مفعول رو به فاعل تبدیل کردیم و سرانجام بی پی پی زمان رو به بی بی دید، زمان جمله ما دیگه در آمده. خب حالا ما برای اختصار میام از زمان حال ساده شروع کنم تا هر زمانی که تا حالا خونده باشی. اگر اجازه بدید من یه مقدار تابلو رو تمیزش بکنیم و بعد به ادامه کار بپردازیم. بین عزیز من یه جمله بساط بزنیم. The man fixes electrical machines. زمان حال، زمان حال برای اتوبی و برای تجربه مشهور میشد اما از رو آر این هم فکست. خب حالا چطوری بفهمم که جمله من زمان حاله؟ علائم شناسایی داره. پس علائم شناسایی حال ساده، یک، قیدهای نظیر always، sometimes، usually، often، generally، never. اینا قیدهای تکرار ما هستن که به محض دیدیم جزء علائم حال ساده محسوب. دومین گروه وجود every هست، every day، every week، every month و every. سومین گروه خدمت رو عرض بکنم ما قید های تکراری نظیر once، twice، three.